زد اون برم
پشت اون آقا خالی که فقط اون برمه اومده بالا خیلی مثل خوبیه خیلی خوبه بعد خود اونجا کرج بودا عمق داشت فکر نکنی اونجا صاف الان چیز بود اونجا عمق داشت من هر وقت از سطح کرج رد می‌شدم می‌دیدم آب از اون خطه یعنی تا اون خط اومده یا اومده بالاتر کلی ذوق می‌کنم ببین اونجا رو می‌بینی؟ اونجا رو می‌بینی؟ اینجا قشنگ این وسط یه راه داشت صاف میرفت پایین بعد ارتفاعی اونجا که مثلا دارم می‌بینم نزدیک بکنم 10 متره به خدا خیلی آب اومده بالا خدا رو شکر خیلی خوب اومده بالا